السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا کنه که جور و صحتمند سر حال باشیم و لباس عافیت بر تن داشته باشیم. شاگردای عزیز، درس گذشتهتان خدا کنه که درسایتان را خوانده باشیم و مشکلاتی که داشتین او را با استاد مربوطی مکتبتان به تماس شده باشیم و مشکلاتتان را حل کرده باشیم. امروز درس ما هست زواهای داخلی دایره. صفحه 35 کتابتان است. با شما اول بین یک معلومات بگیرین زاویه داخلی یعنی چی. زاویه‌ای که در داخل یک دایره قرار داشته باشه به نام چی یاد میشه؟ زاویه‌های داخلی یاد میشه. زاویه‌ای که در داخل یک دایره قرار داشته باشه و از دو وتر تشکیل شده باشه به نام چی یاد میشه؟ زاویه‌های داخلی. ما تعریفش میکنم، یک پیشتان میگیم. زاویه‌های داخلی. تعریف: زاویه‌هایی که از تقاطعی زاویه‌ای که از تقاطعی دو وتر در داخل دایره تشکیل شده باشد به نام زاویه‌های داخلی یاد می شود. گفتیم زاویه‌هایی که در داخل یک دایره از تقاطع دو وتر یعنی چی؟ وتر اخ شما می‌فهمید. فکر کنید حالا این نقطه مرکزی است. درست است؟ دو وتر پس کنیم. یک وتر دیگه میکشیم. دیگه وتر. حالا زاویه داخلی شد. سکنیم زاویه داخلی در اینجا وجود داره. خب صرف آمدیم ما شما بخوایم چی کنیم میشه؟ نامگذاریش کنیم. پس میگیم A B C D. خب اینجا رو چی نام میمونیم؟ اینجا رو نامش N میمونیم. خب اگر از شما بگویم که A ما و یک زاویه ما چی؟ B. اگر طرف از یعنی طرف AMD ما مساوی با چند باشد؟ 60 درجه باشد. پس CMB ما مساوی با چند باشد؟ 70 درجه اگر باشد. پس ما شما چطور میتونیم دریافت کنیم؟ در صورتی که اینی ما نامعلوم باشد. 70 درجه خب قیمت مجموعی ازی است. پس ما شما چطور میتونیم دریافت کنیم؟ پس میگیم که CMB ما مساوی است با یعنی طوری که ما شما با جای CMB میتونیم نشته کنیم که ای ما مساوی است با چی؟ AD. یعنی AD که به دست آمده AD جمع CB تقسیم 2. پس در این صورت ما شما میگیم AD ما هست 60 CB ما هست جمع 70 تقسیم 2 مساوی به چند میشه؟ 60 جمع 70 130. بسیار خوب. تقسیم 2 کنیمش میشه 65 درجه. پس این ما مساوی به چند است؟ این ما مساوی به 65 درجه است. این مساوی به 65 درجه. در صورتی که B ما مساوی به 180 درجه منفی A شود، یعنی در طوری که 180 ما شما منفی 65 کنیم تا B ما به دست بیاید، پس بگیم چی است؟ 105 درجه. پس 105 درجه
اینی بود مکمل چی؟ زاویه های داخلی دایره موشمو. زاویه‌ای که در داخل خود دایره قرار داشته باشه به نام زاویه های چی یاد بشن؟ زاویه های داخلی. تمرین از این صفحه چند است؟ تمرین از این صفحه 36 کتابتان است. درست شد عزیز؟ خب میایم یک درس دوم دیگه بخش میخوانیم که برنامه چی است؟ زاویه های خارجی است. چی است شاگرد عزیز؟ زاویه های خارجی هستند. یعنی چی؟ زاویه‌ای که پاک میکنیم این اول تعریف شد، این رو پاک میکنیم. زاویه‌ای که از تقاطع دو قاطی و دو معماس و یک سعی کنیم زاویه‌ای که از تقاطع دو قاطی و دو معماس دو قاطی معماس و یک قاطی و یک معماس در خارج دایره تشکیل شده باشد به نام چی یاد میشد؟ به نام زاویه خارجی یاد می شود. چی یاد میشد؟ به نام زاویه خارجی یاد میشد. درست شد عزیز؟ من این بخشش پاک میکنم چون این زاویه خارجی است. پس این زاویه که ما شما کار کردیم این چی بود؟ داخلی بود. درست شد عزیز؟ خب اینو میگن زاویه خارجی. خب در زاویه خارجی گفتیم هرگاه از تقاطع دو قاطی و دو معماس و یا یک قاطی و یک معماس از خارج دایره تشکیل شده باشد به نام زاویه خارجی یاد می شود. مثال در این شکل ما شما داریم. در این شکل یک تا نقطه خارجی داریم. این نقطه خارجی ما خارج از دایره کار داریم. این نقطه خارجی ما به این شکل قرار می گیرد. درست است؟ یکی دو تا. درست است که این نقطه خارجی رو ما شما همیشه به نام چی یاد کردیم؟ به نام بسیار خوب. پس به نام پی یاد کردیم یعنی A B و C D. خب آن C D را ما شما دریافت کردیم. پس در این صورت شاگرد عزیز پس ما شما را اگر بگوید که X و Y شا پیدا کنیم اینی X و اینی هم چی؟ Y شا دریافت کنیم. در صورتی که این را با و یه با این ما شما وصل بسازیم این قسمت ما چند درجه شد؟ 70 درجه. چند درجه شد؟ 70 درجه. پس در سوالم با ما شما گفته در صورتی که A N B ما مساوی است به زاویه A. خب اینجا ما شما یک نام میمونیم برام چی؟ A N B ما مساوی است به X جمع Y ما تقسیم دو در صورتی که 70 درجه میشه قبل از در صورتی که ما شما بخواهیم که یعنی اینمی X جمع Y ما در اصلیتش خیلی چند است؟ 140 درجه. چرا؟ 140 که تقسیم دو کنیم 70 درجه به دست میاد. پس اگر سوال بگیم ما P B P P A P B ما A P B ما مساوی است به X منفی Y تقسیم دو. X منفی Y تقسیم دو طوری که 50 درجه شده. این چند است؟ 50 درجه است. درست است؟ پس X منفی Y ما مساوی به چند درجه است؟ 100 درجه. که 100 تقسیم دو کنیم چند میشه؟ 150 درجه. پس جوابش شما اینجا پیدا میکنیم.
یک شما دو قسمت نامعلوم دارم، یک و دو، یعنی یک دو. پس شما با دو قسمتش رشته میکنیم. 2x ما مساوی است 2x مساوی است 140 100. این دو تا را با هم دیگر چی میکنیم؟ جمع میکنیم پیش خود تا قیمت x ما و y ما به دست بیاید. اول قیمت x ما به دست میاید، باز y ما را ساده هست که از او شما میتونیم تفریق کنیم یا بگوییم که چقدر به دست میاد. این تا را با هم دیگر جمع میکنیم، میشه چند؟ 240. اطراف تقسیم 2 میکنیم، اطراف تقسیم 2. اینجا میدونشته میکنیم، اینجا میدونشته میکنیم. پس این صورت x ما مساوی است با 120. پس y ما را شما مساوی نشته کرده به چند؟ به 20 درجه. پس y ما مساوی به چند است؟ پس y ما مساوی است به 20 درجه. یعنی x ما مساوی است به 120 درجه و y ما مساوی است، یعنی فرق بین 70 منفی چی؟ 20. 70 منفی 50 مساوی است به 20 درجه. درست شد عزیز؟ خب اینی بود هم زاویه خارجی و هم زاویه داخلی را که ما شما خواندیم. خب شد عزیز، بارزوی فقط هرچی بیشترتون تا درس بعدی